درود خالق تو روح گله تویی که نشستی داری ویدیو میبینی دیگه. حالا دیگه به من ربطی نداره، تو نشستی داری میبینی دیگه، قرشی به من نزن. حال دلت چطور؟ امیدوارم که حالت خیلی خوب باشه. عشق من فدات بشم، نوکرتم. چطور دلم؟ آقا چقدر پیر و شکسته شدم در سال نو. چند روز دیگه سال نو به انم. به هر حال حرفم چی بود؟ ویدیو موضوعش ماینکرفت آپدیت. بله آقا، همونطور که میدونید یا شاید هم نمیدونید چند روز دیگه چند روز دیگه به زودی داریم به ورژن 1.21 ماینکرفت نزدیک میشیم. 1.21 آپدیت جدید ماینکرفت که ماب جدید داره، بیلک جدید، همه چی جدیده. و ما به عنوان پلیر این بازی، من به عنوان این کسی که کانتنت کریتور این بازی هم، به عنوان کسی که این بازی رو ورژن اولیه‌اشو ساختم در 30 سال پیش، اون زمان من و تراب بالاخره من حالا اون موقع شاگرد تراب بودم و اینها. حالا این بچه‌ها میدونن دیگه، ما ساختیم بعدم فروختیم به اون آقای کی بود؟ توپالیه، ناچو، اون یکی مایکروسافت و موجانگ و اینا. به هر حال ما باید آپدیت باشیم، ببینیم چی قراره اضافه شه. شاید که کرف یه ویدیو خیلی کامل گذاشته، لینکشو گذاشتم پایین، برید ببینید آپدیت چی دیگه. ولی اگه دوست دارید اون ویدیوی شالکرافت رو با ریاکت من ببینید و من توضیح بدم براتون، چون خودم هنوز ندیدم ویدیوشو، حالا برام ببینم چی قراره اضافه بشه، این ویدیو رو ببینید. اگه میخواید فقط اونو ببینید، اون انگلیسی صحبت میکنه، برید اونو ببینید دیگه. من نمیدونم، انتخاب با خودتون باشه، ولی اینو ببینید، من پول دادم. بعد نکته‌ای که میمونه اینه که شما باید الان کامنت بذارید. بعد هر یک دقیقه یه کامنت بذار که نظر بدی راجع به آپدیت جدید ماینکرفت. من نظرمو میدم، ببینم بازی که ساختم و ریدن توش بالاخره الان یا نه. پس لایک بزنید که لایک ها جدیدا خیلی میریزه، ریده شده تو یوتیوب فارسی، ولی مهم نیست. سابسکرایب هم که اگه نکردید دیگه، حالا زنگوله رو روشن کنید بریم. لیتس گو. نوشته everything we know about Minecraft 1.24. میگه چیزایی که راجع به ماینکرافت 1.21 میدونیم، ممکنه همش هم نباشه، ممکنه چیزای بیشتری هم اضافه شه، ممکنه چیزی گنده اضافه شه. من گفتم این سری که بعد دیگه واقعا آپدیت باشه. مثلا سری پیش ورژن 1.20 اضافه شد، من مثلا بعد 6 ماه فهمیدم که مثلا یه سری روینز ها اومده، یه مثلا براش هست و اینا، یه ذره طول کشید بفهمم. میگه زشته، میدونی، بده برای من که ماینکرافت بریم. 1.21 release date is getting closer and closer. But what are خیلی all the نزدیکه. new things we know about 1.21 so far? First, we know that the winner of the 2023 mob vote. این داستان ماب ووت رو من نفهمیدم. نفهمیدم که چرا اینقدر پلیگرای ماینکرافت جهان مخالفشن. یعنی ماب ووت همون رایگیری اضافه شدن ماب‌های جدیده. به نظر ماینکرافت بیشتر از ماب‌های جدید یه سری المان جدید لازم داره. ولی به هر حال توی پیج اینستاگرام ماینکرافت که برید ببینید، حالا ببینم اگه الان بتونم براتون بیارم نشون بدم، اونجا که برید مشاهده بکنید، وقتی ماب ووت جدیدی هم رایگیری ماب میذارن، خیلی‌ها زدن که استاپ ماب ووت، یعنی ماب ووت رو متوقف کنید. و نمیدونم داستانش چیه. چرا پیج اصلی ماینکرافت من رو فالو ندارد؟ هیچ کس رو فالو نداره. خب چرا؟ حالا پیدا نکردم. به حال یاره دیگه، ولش کن. بریم. آرمادیلو ماب جدیدی که قراره اضافه شه. چون کوچولو چقدر تو کوچولو چیزه تو دنیای واقعی. فکر اون که تو رنگو بود ماشین رو شد نصف شد. تو اون از کرم خاکی میشه یا نمیدونم همین چیزی. That gets scared really easily by mobs. یه خیلی سریع میترسه. یه اگه پلیر بدو پیشش میترسه. اینقدر کوکولو into looking like a small میره توی مکعب خودش. بله بالاخره یه کاربردی به جز پوشن سازی واسه اسپایدر آی پیدا شد. اسپایدر آی خالی تا حالا هیچ کاربردی نداشته، همیشه فرمنترش رو کاربردش. الان میتونیم دو تا اسپایدر بدیم به اینا و اینا با هم جفتگیری کنن و تخم بدن. And then they drop you Armadillos cutes. Armadillos cute میدن. میتونیم باش ولف آرمر بسازیم. یعنی برای سگمون آرمور رو تا حالا نبوده. Dog armor. Dog armor دیگه. My dogs will have more protection. ایول اولین بار یعنی در واقع با این آپدیت و اضافه شدن این ماب آرمور سگ اضافه میشه به یه ورم. ما اصلا سگ استفاده نمی‌کنیم. به هر حال برای بعضی که استفاده I really like and they just recently added the option to color dog رنگش این خوبه. تو رنگش کنی. مشکیشو نگاه کن چه لاتیه. نه نگاه کن. نه یه دقیقه نگاه کن. نظر بده. برو کامنت بذار الان یه دونه بذار کامنت. یه دونه بذار، دو تا بذار. بعد که گذاشتی دوباره بیا پیش من. آقا خیلی خوشگله. With every dye. But what's even cooler is that they added 8 new types of wolves. 8 مدل گرگ جدید. اینو البته تو پیج خود ماینکرافت دیده بودم. ولی 3 تاشو دیده بودم اونجا. چون تا الان فقط یه مدل گرگ، همون گرگی که رام میشه سگ ماست. تا الان یه مدل داشتیم فکر کنم، فقط اون سفیدا دیگه، درسته؟ All having different looks. They can be found from different. حاجی سفیده که اصلا خدای خوشگل‌تره، ولی این سومی از سمت راست شبیه ببره زره. ولی من خیلی حال نکردم با ظاهر جدید. اون سیاه هم باحاله. سیاه سفیدش اصلا باحال‌تره واقعیت دیگه. اون تو سیاه هم بد نیست.
من خیلی سگ باز نیستم، ولی اونایی که تو ماینکرافت سگ زدن different biomes. For example, the black wolf can be found in the old growth spruce taiga. اوکی، اینجوری کردن که تو بایوم‌های مختلف پیدا بشه. تا الان فقط مثلا بایوم‌ها ثابت بود، یعنی تو همه بایوم‌ها رنگ سگا ثابت بوده. Striped wolf in wooded badlands and so on. چیز ارتشیه. These are the most amazing update ever. Since who doesn't like Minecraft dogs? خیلی باحاله. Then the new update is going to add a ton of new blocks. خب میخواد بلاک‌های جدید اضافه شه. خدا بدبخته. من هنوز همه بلاک‌ها رو توی همین الان تو ماینکرافت یاد نگرفتم. ولی خب by giving us new block variants. First from copper. این اسلب عمودی که اضافه میشه. You will be able to craft copper doors, copper trapdoors, copper bulbs. میتونیم بساط کاپری و مسی درست کنیم. کی آخه در خونه‌شو از مس درست می‌کنه؟ کی از مس در سنگین داغ میشه؟ خب مس خیلی رسانه است، اصلا برق میگیرد. Since I didn't find that many uses for copper blocks before. But these are not the only new block variants. We are also getting tough stairs, tough slabs, tough walls. وسایل تافی هم اضافه شد. آخه کی با تاف درست میکنه؟ آخه اسلب و اینا رو. تاف خودش چیز اضافیه تو بازی. خیلی هم راحت شکسته میشه ولی حال میده. Chisel tough, چیزل تاف خوشگل خدایی. بیا عقب آقا نگاه ناموسم. بعد میشه فوش میدی به ورژن جدید ماینکرافت. آقا بیا عقب. الان اون دو تا آخری بیریکش، اون معمولیش، پولیشش با استون عادی چه فرقی میکنه؟ یک تفاوت رو بیابید بین این و استون عادی. نه خدایی من حق دارم به عنوان پلیر ماینکرافت سکته کنم. میگه دیگه اینجوری تافات رو نمیرده تو سطلش. چی شد؟ بیا عقب. نفهمیدم چی گفت. For doing that. But why don't we still have the smooth stone stairs? Why don't we? آها میگه هنوز اسموث استون استیرز نداریم، یعنی با اسموث استون نمیشه پله ساخت. نمیدونم، تست نکردم. آخه سگ از اسموث استون استفاده میکنه. But what we are getting is a whole new structure, the trial chamber. استراکچر جدید. خدای شکر که این بار با آپدیت ماینکرافت آشنام. We are getting a new whole royal chamber. چمبر سلطنتی. چمبر چی میشد؟ چمبر دیگه، یه جایی که چمبر. This is made out of the new copper and tough blocks. از بلاک‌های کاپر و تاف ساخته شده. It looks awesome. This new structure can کجا be پیدا found میشه؟ anywhere in the overworld. Anywhere یعنی هر جا توی overworld پیدا میشه. اوکی. توش چی پیدا میکنه؟ لوتش چیه؟ دایموند باشه خوبه. Which means you should be able to spot it underground quite often. Underground؟ یا underground ها روی زمین. فکر کردم زیر زمین. chamber you find beautiful corridors with high ولی چقدر ceilings. خوشگله اینجا با شیدر و نورپرداز خود تورچ اینو بذاری خیلی In قشنگ those میشه. corridors you can also find chests and لوت هم decorative داره. pots نه which گفت all لوتش چیه؟ contain some loot. And surprisingly there's so many of them in every room. اندرپل توش بود. حاجی میدونی این یعنی چی؟ یعنی اگه یه کاری هم کنیم که بلیز هم توی چیز پیدا بشه توی اوورورلد، دیگه واسه اسپیدرانرها نیاز نیست برن توی ندر. ولی خب همین الان هم اندرپل پیدا میشه، ولی نه به شکل لوت. چرت و پرت گفتم؟ نه دیگه درست گفتم خدایی. مدل‌های مختلف هم داره. خب طبق من even hidden rooms that require هیدن روم داره. خب همه استرچر ماینکرافت هیدن روم داره. You have the next new thing, the trial spawners. ترایل اسپانر هم یه چیز جدیده. چیه؟ Since they can میگه spawn فرق all میکنه. kinds of different mobs. میگه ترایل اسپانرها متفاوتن و میتونن هر نوع ماب متفاوتی رو اسپام کنن. و حالا این اوکی، ولی الان از بین اینایی که اینجاست اون بیریز چیه اون بالا سمت چپ؟ ما بیریز داشتیم تو ماینکرافت. نکنه اینم اسمش من نمیدونم. من بیریز ندیدم ها. You can identify what mobs are getting spawned by the blocks that are next to the spawner. For example, most block will spawn slimes. Packed ice means it spawns strays and so on. میگه بلاک هایی که بغلش گذاشتن میتونی از رو اون تشخیص بده که این اسپانر پدرسگ چی قراره اسپان کنه. This is a good way to identify how dangerous this room is. میگه این بدان که خیلی این روم ها خطرناکه. There is also a new boss mob. آها، نیو باس ماب. حاجی باسه، مثل ویدر و دراگون اینا باسه. باس خیلی کم داره ماینکرافت. قبول 2 تا داره دیگه، دراگون و ویدر. باس دیگه ای داره. نه Called breeze. بیریز. میگم بیریز نبود جیر تبلیغ آخه الان. Spawner can be identified by the chiseled حاجی tuff شبیه اون دور شبیه همون ویدره. around it. The breeze has 15 full hearts and 15 تا جون کامل داره. 0.5 to 1.5 hearts of damage. نیم تا کنیم قلبم دمیج میزنه که خب خیلی نیست، مخصوصا اگه آرمور تر باشه اما هیچ دمیجی نمیزنه.
you will be hit with many wind charges which will bounce you around. آها راستی گفتم باستن، فکر کنم واردن هم باس حساب میشه، نمیدونم، ولی خط جون نداره. مثلا ویدیو رو کن خط جون دارن، واردن نداره. نکته که اینه که دیدی این فرفره رفت فالو من پایین. It's not too hard to kill though, but once you start the fight there will not only be a breeze but also waves of other mobs. میگه سخت نیست کشتنش مگر اینکه ترکیب با بقیه موب باشه. Since the breeze will start clicking the buttons with its حاجی بیریزه یه چیزی پرت during the waves you will have to kill multiple breezes and they will drop the wind charge items. وین چارج میدن، آیتمی که بریز دراپ میکنه وین چارج. من گفتم کاش دایموند بدن بعد بشه فارم دایموند. چرا بعد دایموند بده بریز؟ These are the new items and can be used to throw away wind آها charges. پرت میکنی چی ویژن فرفره میره. باده، شارژ باده. ببخشید گوز دستیه دیگه، در واقع حساب کنی اصل گوز. بله. Or put them into dispensers and throw them from there. میتونی بذاری دیسپنسر واسه This can be used to bounce away mobs, click buttons or bounce yourself up into the air. میتونی بزنی زیر خودت، چیز باحالیه. برای اولای بازی چیز باحالی مثلا الایتا نباشه. But going back to the trial chamber, once you have completed all the waves with the breezes, the spawners will eject different useful items. میگه این واسه فقط واسه بیریز گفت اینو. All the waves with the breezes, آره. the spawners. ببین اسپانر بیریزا چیز داره، ویو، موجهای مختلفی، مثلا موج اول موج دوم هی تعدادی اسپان میکنه و بعد تموم که گفت بشه وقتی همه رو انجام بدی بهت جایزه میده. اسپانر پشمات بریزی حالت مرحله داره. will eject different useful items. آیتم های یوزفول مختلف بهت میده. آیتم های یوزفول، آیتم های به درد بخور. آیتم هم انگلیسیه، وسایل به درد بخور. فارسی رو پاس بداریم، مثلا خود فارسی نصفش عربی، حالا ما فارسی عربی رو پاس بداریم دیگه، چیکار کنیم دیگه. وسایل عربیه، تجهیزات معلوم عربیه، وسایل چرت و پرت معلومه فارسی هست، ایرانی ها چرت و پرت اختراع کردن. Or a special new item called یا آیتم دوباره جدید به جز گوزه دستی. این چیه؟ the trial key. یه کلیدیه، حالا کجا رو وام میکنه ندون به الان میفهمیم. Then the spawners go into cooldown for 30 minutes. بله بعدش اسپانرش 30 دقیقه کولداون داره تا دوباره شارژ شه و دوباره دندون سرویس کنه. But that's only for these spawners. Just find the next room in the trial chamber and your next battle can begin instantly. But what can you do with those new trial keys? In the same room where you find the spawners, you can also find the new vault blocks. والت میشه گاف صندوق، یعنی اینجور گاف صندوق داره و این کلیدشه، یعنی توش میتونه دایموند باشه من به آرزوم برسم. The vaults are very similar to the spawners by their looks, and only once you have gotten the trial key, you can use it to unlock the vault, and you will get some more loot. But this will consume your key, so you will lose it. اون کلید رو بزنی به والت، کلید دبه میره، بعد والت باز میشه، یه سری آیتم رندوم بهت میده که ممکنه دایموند هم توش باشه، دایموند تبر تبر الماسی باشه یا انچنتد گاد اپل هم باشه حتی. And in multiplayer each player can open one vault once, so you can gets the best. 1.21 will give us one more new mob. یه ماب جدید. یا امام هشتم این چیه؟ یا امام رضا یا شیخ العابد. آقا این چیه؟ Called the bogged. This is basically a swampy looking skeleton with some more changes. اسکلتون مناطق سوامپی، اسکلتون مناطق فارسی بیساب مرداب، مثل اون اسکلتون استریا که واسه مناطق سردسیرن و اسکلتون عادی که واسه مناطق عادی، اینا برای مناطق گندیدن دیگه. It obviously looks different and instead of regular arrows پویزن میده بهمون. It shoots arrows with the poison effect. پویزن میده. بیا بخورش بابا. Is the new block crafter which بلاک کرافتر داریم. این چیه دیگه؟ فکر کنم ردستون کاریه. is for auto crafting items. اوتو The کرافتینگ crafter itself can be خودش با کرافتینگ تیبل، آهن، ردستون و دیسپنسرمون یا دیسپنسر یا دراپر. همیشه دیسپنسر دراپر رو قاطی میکنم ولی دیسپنسرم. crafted like this. When opening the crafter, it looks exactly like the crafting table. But here you can choose what slots you want to block. So for example, if you want to auto craft chests, you will block off the middle slot. And now when we input blanks through this hopper, it will fill up only. یه بلاکو قفل کرد بعد توش، یعنی اون دورش خالی مون مثل ساخت چست، بعد توش پلنگ ریخت، این اتوماتیک رفت اونجا خودش چست تولید کرد. These slots.
And to get the crafting, give it a بعد redstone روشنش signal می‌کنه. like placing down a lever and just flicking it. واو حاجی میشه با این کلی فارم اتوماتیک ساخت. یعنی فارم اتوماتیک ساخت اتوماتیک وسایل. میدونی چی دارم میگم؟ میفهمی دیگه. خیلی چیزای باحالی میشه باهاش ساخت. The crafter opens its mouth چقدر and ماینکرفت spits هوشمند out a شده. chest. یه کاری باحال مثلا میشه باهاش کرد. مثلا فرض کن تو یه فارمی داری که مثلا چوب میده. بعد چوبا میاد تو چست. خب میتونی یه جوری طراحی کنی که این چوبی که تولید میکنه رو مثلا یه بخشیش تبدیل بشه به چست. یه بخشیش تبدیل بشه مثلا به چه میدونم هر چیزی که با چوب ساخته میشه به در. و اینجوری میشه مثلا یه کارخونه چوب سازی، یه کارخونه مثلا صنایع چوبی ساخت. یه قسمتش در میسازه، یه قسمتش اسلب میسازه، یه قسمتش مثلا وسایل چوبی میسازه، هر چی. خیلی باحاله، خیلی کار باحالی میشه باشه. But I do see a good use for crafters, especially in farms. دقیقاً اینم میگه واسه فارما خیلی. That are این producing چه a lot of فارمیه؟ items. پشمام. You can compact items by crafting them into blocks, like in the gold farm. آره راست میگه میتونی کامپکت کنی فارماتو آیتماتو. مثلا تو فارم گلد، خب فارم گلد به ما ناگت میده. ناگت تو یه کار میکنه اتوماتیک بره تو این کرافتینگه، اول بشه اینگوت، بعد دوباره اتوماتیک بره تو این کرافتره، بعد بشه بلاک طلا. میدونی چقدر بیشتر میتونی مثلا توش AFK کنی طلا به دست بیاری. حاجی خیلی آیتم خوبیه. من کرافت آقا از بین این آپدیت تا اینجا کرافتر بهترین آیتم بود. You can make gold blocks, iron farms for iron blocks and خیلی so on. خوبه، خیلی But that خوبه. is not دقیقاً all with the crafter. موزلیه که من همیشه داشتم. میگه این همه چیز راجع به کرافتر نیست. You can use it to craft any crafting recipe, even if it has different items. میگه میتونی واسه ساخت هر چیزی که با کرافتینگ تیبل کرافت میشه اینا مثلا استفاده کنی. حالا چه جوریشو نمیدونم. You just gotta input the items in the right order. آها میگه به شکل اوردر درستش خودت اول با دست میچینی، بعد هر چی که توی مثلا اون هاپر بغل دستش باشه اتوماتیک میاد اینو پر میکنه و اون آیتمو فقط واسه تولید میکنه. آقا خیلی ویژه است، خیلی چیز باحالیه. Which can be done with droppers and different redstone delays. Just like this. As you can see, it has a pattern on how the items go into the او پترن رو با ردستون ساخته، دستی نساخته. پشمام. crafter. Or people like Raceworks have already made simple auto crafter systems that work with items that have 3 components or less. برای افراد گشاد دیگه حالا کرافت کن. آقا عجب آپدیت این کرافتر اصلا بالاتر بود. اون باگد اسکلتونه که اصلا هیچی بیریزه باحال بود که کلید میده و آیتم ویژه و همین دیگه. خیلی چیز باحالی، واقعا خوشم اومد. اگه میدونید که میاد تاریخ دقیقش برام بنویسید، لایک کامنت سابسکرایب رو نره و بنویسید که ویژه ترین چیزی که منتظرشید توی این آپدیت چیه. من که کرافتر خوراک فارم دوستتون دارم خیلی شدید، به مدت خیلی مدید میبینمتون. فعلا بوس به کلهاتون، خدافظ.